در کالج طبی شهر خوجند با شکوه شهامت خاصه از نوروز بین الملل استقبال گرفته شد. محصلین این بارگاه معرفت با راه اندازی نمودن عرف و عنعنه و گستردن خوان نوروزی تاریخ و فرهنگ بوی این عید اجدادی را معرفی نمودند. دیرکتور کالج طبی شهر خوجند الهام کاملی ضمن نامه تبریکات خود از جمله افزود که عید نوروز را که با فرارسی آن گرمی جانبخش بهاری آغاز می‌یابد جشن شکوه طبیعت و آوان احیای آن گفتند. واقعا نوروز دوره است که زمین به محور خورشید برآمده روز شب برابر می‌شود و کل انسان و موجودات را روح و روان تازه بخشیده به آینده نیک، روزگار آباد و پیشرفت و سازندگی هدایت می‌کند. تأکید کرد که نوروز چون رمز پیوند ازلی انسان با طبیعت در شب و روزهای اعتدال بهاری و عوض شدن سال فرا میرسد و با رسیدن آن روزگار کهن زندگی را از سر میگیرد. طبیعت و هستی رخت نو به تن میکند و در روح و جان آدمان گردش پدید میآید. سپس یک قطار آزمون‌ها از جمله آموزگار بهترین، راهبر گروه بهترین، دانشجوی بهترین، صنفخانه بهترین، نتیجه‌گیری و غالبان با سپاسنامه و تحفه‌های خاطره‌ای قدرشناسی گردیدند. در یکی از آزمون‌هایی که از طرف اتفاق کسبه دانشجویان در عرفه عید نوروز جهانی برگزار گردیده بود، در آزمون دانشجوی بهترین اشتراک نمودند و جایهای نمایان را اشغال نمودند. بین ابری گریان لاله حیران عاشقی سرسام آمد از بهار آمد از بهار آمد از بهار. برنامه فرهنگی دانشجویان به چاره‌بینی حسن دیگر بخشید. ذکر کرد که نوروز بیانگر تفکر تاریخی، سیمای معنوی، سرشت اخلاقی، آرزوی و آرمان، رسم و آیین، جهانبینی و جهانشناسی ملت ما بوده در طول موجودیتش ارزش‌های فرهنگی ملی ما را در ترکیب خود حفظ کرده است. باعث افتخار و سرفرازی مردم ماست که نوروز همچون عید بهار، احیای طبیعت و فرارسی سال نو به تاریخ بسیار خلق و ملت‌های جهان وارد گشته حیات آنها را رنگ و تراوت تازه بخشیده است.